با سلام خدمت شما دوستان عزیز، بنده مهدی صدیقی نسب. توی آموزش میخوایم با هم دیگه بریم از این سرویس دامنه رایگان بگیریم برای خودمون و به کلودفلر متصلش کنیم. DNS میتونیم بذاریم داخل این سرویس و مستقیم دامنتون داخل پنل کلودفلر متصل میشه. خب وقتی وارد این سایت شدید، این بالا رو دکمه رو بزنید، متن لینک دار هستش این. خب وقتی روی این لینک زدید وارد این برگه میشید. اینجا ایمیل موقت خودتون رو وارد میکنید و دکمه رو میزنید. ما ایمیل موقت رو میاریم اینجا میذاریمش و اینو میزنیم. خب میایم اینجا منتظر میمونیم تا برامون لینک تاییدیه ارسال بشه. خب لینک تاییدیه برای ما اومد و تاییدش کنیم. وقتی لینک تایید باز کنید اینجا تو این قسمت خط دوم پسوردی به شما داده میشه و این بالای ایمیلی که بهش دادی، ایمیل موقت شما. اینجا میگه برگ لاگینه، میگه با پسورد و ایمیل موقتی که خودتون دادید بهش اینجا لاگین کنید داخل سایت. خب ایمیل تایید کردی، پسوردم ازش گرفتی و لاگین میکنید. همون ایمیل و پسوردی که بهمون داده بود و اینجا ما وارد کردیم و لاگین رو میزنیم. اینجا به ما میگه که دوتا نیم سرور با وارد کنی که بتونی این دامین رو برداری. میگه باش، اینو کپی میکنم و توی کلودفلر خودم توی این بخش واردش میکنم. دومین رو اینجا میزنم و اینم میزنم. پنل رایگانش رو انتخاب میکنم. خب اینجا ردش میکنیم بره جلوتر. خب اینجا DNS رو با ما داد. میایم اینجا برمیذارمش اینجا واردش میکنم. DNS ها که زدی دکمه زیر DNS میزنیدش، ذخیره میشه و این دکمه رو میزنید تا بره مرحله بعد. حدود یه نیم ساعت ربع ساعت ایتی طول میکشه تا کامل تایید بشه و دیگه بتونید از این دامنه استفاده بکنید برای خودتون. به راحتی میتونید از این دامنه رایگان برای جاهای مختلف استفاده ببرید. مثل ورکر یا سروری دارید یا کار دیگه ای دارید، میتونید رو این ست بکنید و حرکت های خودتون رو پیاده سازی بکنید. حالا من منتظر میمونم تا این دامنه تایید بشه و خب این دامنه هم تایید شد. همونجور که میبینید اینجا تیک سبزش خورد و میتونید الان دیگه کارهای خودتون رو روی این دامنه پیاده سازی بکنید. حالا میخواید ورکر وصل کنید، میخواید
کارهای مختلف دیگه مثل سرورتون رو وصل کنید، سایتتون رو وصل کنید، دیگه به راحتی میتونید به این دامنه وصلش کنید و کاراتون رو پیش ببرید. به همین راحتی شما دامنه رایگان دارید و میتونید باهاش حرکت‌های مختلفی پیاده سازی بکنید. ممنونم تا اینجای آموزش با من همراه بودی. لایک، کامنت، ساب فراموش نشه.